خدا رو شکر امروزم گذشت. یه روز خوب و دلنشین با یاد و نام خدا آغاز کردیم و با یاد و نام خدا هم تموم شد این روز. خدایا شکرت، خدایا شکرت که صبح بلند شدم رفتم سر کارم، الان دارم برمیگردم پیش زن و بچه. خدایا شکرت، خدا رو شکر که صحیح و سالمم، تنم سالمه، روحیم خوبه، انرژی مثبته. خدایا شکرت امروزم گذشت، روزی منو دادی. روزیم اینه که همین که زنده موندم، زندگی دوباره بهم دادی. شکرت خدای من. خدا رو شکر که دارم نفس میکشم، تنم سالمه، دارم خوب راه میرم، انگشتام دارن کار میکنن قشنگ. ببینید لذت بخشه، واقعا لذت بخشه. اینه که میگن همیشه سپاسگزار باش. روزی رو خدا میده، امروز نده فردا میده، دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. مردم سپاسگزار باشید، به خدا جدی میگم. ببینید مردم رو ببینید، یکی پیاده یکی سواره، میگذره. روزای خوب همیشه هست، هر لحظه رو قدر بدونید. یه روز بی پولیم، یه روز با پول. خدا هر چیزی رو به وقتش به آدم میده. به خدا اینو با تمام وجود دارم میگم. الهی شکر، الهی شکر. خدایا بابت همه چی شکرت. خدایا به داده و ندادت شکر که دادهات نعمت و ندادهات حکمتن و گرفتهات امتحان منن. خدای من چه درختای زیبایی، لذت میبرم این درختها رو میبینم. خدایا میدونم هیچ وقت منو لنگ نمیذاری، هیچ وقت نمیذاری شرمنده زن و بچم بشم. روزی من دست توه، تو بزرگی، همیشه همه جا هوای بندهاتو داری. شکرت خدای من، خدای شکرت، الهی شکر، الهی شکر. خدایا بابت تمام نعمتهای فراوانی که در تمام عمرم به من دادی ازت ممنونم. خدایا مرسی که سالم دارم برمیگردم پیش زن و بچم. الهی شکر، الهی شکر. خدا رو شکر که هیچ وقت ناامید نمیشم. روز بوده که 1000 تومن توی جیبم نبوده، اما فردایش جیبم رو پر کردی خدایم. همیشه به مو رسیده اما پاره نشده. شکرت، الهی شکر.